سلام، روزتون بخیر. اگر هایلایت های دوخت شبانه رو نگاه کرده باشین، من توش یه مغزی دوزی آموزش دادم که بهتون قول دادم وقتی که کار آماده شد ازش فیلم و عکس بگیرم. چون فضای بهاری درخت و شکوفه دادم، الان تصمیم گرفتم که بیارمش بیرون با یه مانکن ازش یکم عکاسی و فیلم برداری کنم. نگاه کنید. در این مدل دامن برشایی استفاده شده که من لاشون مغزی گذاشتم و این مغزی ها رو من خودم درست کردم. مغزی های آماده در بازار نیست. در ادامه فیلم آموزشیشو گذاشتم برای اینکه ببینید ما چه شکلی این مغزی ها رو درست میکنیم و چطور لای درس ها دوخته میشه. در کت هم این برش ها به کار رفته و تمام درس هایی که برش خورده مغزی کشی شده روی آستین، توی بالا تنه و قسمت پشت. سلام، شبتون بخیر. میخوام براتون توی این شبا داستان دوخته شدن این کت و دامن رو تعریف کنم. من این کت و دامن رو برای خانمی با سن و سال تقریبا 60 و خورده سال طراحی کردم و بر اساس طراحی خود پارچه و اینکه توی طراحی در نظر گرفتم موقعیت اجتماعی اون فرد و جایی که میخواد بپوشتش، بر اساس این کت دامن طراحی شده. اینا همه برشه. توی برشا با این یکی پارچه مغزی دوزی میشه و کار برش خورده، پروف شده و آماده است برای دوخت و دوز. بعد از پروف تمام تیکه ها از هم جدا شده، اصلاحات لازم روش انجام شده و حالا میره برای اینکه سجافش رو آماده کنم، آسترش رو ببرم، مغزی برشا رو آماده کنم و بدوزم و توی این مسیر جاهایی رو که میتونم باهاتون در اشتراک بذارم و حتما براتون ضبط میکنم و اینکه این کار رو حتما باید شبونه انجام بدم چون از توانم خارجه. با یه وروجک 32 تیکه این کت و دامن رو به هم بخوام وصل کنم و مغزی دوزی کنم. اگه دوست داشتین با هم همراه باشین. برای مدلایی که به این شکل هستن و تعداد برش ها زیاده و حالا قراره که مغزی دوزی بشن، برای اینکه هم توی زمان صرفه جویی کنم، همین که درزا و برش ها رو جا به جا ندوزم، یعنی مثلا یه جاشو ندوزم بعدم ببینم که باید قبلا فلان برش رو میدوختم که دوختش پیش بره بعد مجبور باشم بشکافم. به خاطر همین میام روی حالا یا همین الگوی فلت پترنی که کشیدم دستی یا توی ذهنم اینا رو شماره گذاری میکنم. اول روی بالا تنه، آستین و دامن. بعد مثلا یه همچین کاری که الان تمام درزا قراره مغزی دوزی بشن، میام کارم رو مرحله بندی میکنم. میگم خب اول من باید برم مغزی ها رو ببرم و آماده کنم و نوار پرک بذارم. تمام مغزی ها رو باید آماده کنم. بعد میام اندازه گیری میکنم از روی الگوم ببینم که بلندترین مغزی که لازم دارم کجا داره استفاده میشه. مثلا میبینم که پیش دامن بلندترین مغزی رو داره استفاده میکنه و یه مغزی هم که میاد دور تا دور اینا میخواد استفاده بشه. اونا رو اندازه میگیرم و طبق اون مغزی ها، طبق اون تعدادشون رو محاسبه میکنم، اندازه هاشون رو محاسبه میکنم و مغزی ها رو درست میکنم. بعد از اون میرم سراغ این که تمام برشا رو که توش مغزی به کار رفته اونا رو بدوزم، یعنی مغزی رو بدوزم. بعد این شکلی کار نکنید که اول برید مثلا کت رو بدوزید، تموم کنید، بعد برید دامنو. برای اینکه کارتون پیش بره و سریعتر بشه، تمام جاهایی که مغزی دارن رو توی این مرحله انجامشون بدید. به
به خاطر اینکه بعضی وقتا حتی ما قراره که نخمون رو عوض کنیم و خود همین کار از ما وقت میگیره. پس من الان شماره بندی میکنم ببینم که کدوم برشا رو باید اول بدوزم، یعنی با مغزی بدوزم. سلام، شبتون بخیر. من برگشتم با ادامه ماجرا. خب تمام برشا رو شماره گذاری کردم و ترتیبش رو مشخص کردم. توی این مسیر تصمیم گرفتم که مغزی دور یقه رو، دور یقه پیش و پشت رو یک سره بکشم تا روی سرشونم هیچ تقاطعی برای این مغزی ها ایجاد نشه. هرچی تقاطع کمتر ایجاد کنم بهتره، به خاطر اینکه کلفت نمیشه. بعد کوتاه‌ترین مغزی که لازم دارم و بلندترینش رو اندازه گرفتم برای اینکه ببینم که از کوچکترین سایز پارچه که میخوام برای مغزی ببرم چقدر باید باشه و بزرگترینش چقدر باید باشه و اینکه جمع کلش هم حساب کردم تقریبا 15 متر مغزی لازم دارم برای این کت و دامن. که پارچه‌ای رو که میخوام باهاش مغزی دوزی کنم لایه حریر زدم. اگر پارچه‌تون ضخیمه لازم نیست لایی بزنید. اگر پارچه‌تون خیلی نازکه و خیلی ریزش داره باز هم نباید لایی بزنید. راه‌های دیگه برای مهار کردنش هست، میتونید از ارگانزا استفاده کنید، ولی خب اصلا سیستم دوختنش متفاوته و از لحاظ زمانی تقریبا 2 برابر زمان میبره برای این کار. حالا من این پارچه معمولی بود لایه حریر زدم. الان میخوام شروع کنم. ببینید این نوار پرک هست، نخهای به هم تابیده شده کنفی که ضخامتش تقریبا 3 میله. البته فکر کنم با ضخامت پهن‌ترم توی بازار بشه پیدا کرد، ولی این جنس کتون بودنش باعث میشه که خیلی استخونی نباشه و انعطاف داشته باشه. مغزی که میسازید باهاش خیلی حالت شق و رق نداشته باشه و تغییر شکل نده به برشا. این خیلی مهمه. برای مغزی ها باید پارچه اریب ببرن. قبلا راجع به بریدن پارچه اریب صحبت کردم. اگر اینجا ترکی پارچه است، خب اگر اینجا ترکی پارچه باشه و در قسمت عرض من خطی رو عمود کنم، ببینید اینجا هم گونیا گذاشتم و اینجا رو عمود کردم، این خط رو کشیدم. همین اولش رو عمود کنید کافیه، دیگه لازم نیست که خیلی امتدادش بدید، چون همین خط اریب اول که پیدا میشه با فاصله های مساوی که از این اریب اول ما اندازه همون میزنیم دیگه اریبای بعدی همه درست در میاد. از این گوشه به هر مقداری که بالا برید روی عرض هم علامت بزنید و این دو تا نقطه رو به هم وصل کنید، این خط میشه اریب. حالا برای پارچه مغزی تو هر پارچه شما یه پهنای رو باید در بیارید، باید محاسبه کنید و بهتره که اول یه نمونه بگیرید. الان من از اینجا 10 رفتم بالا، 10 رفتم این بر، این خط و دو تا نقطه رو به هم وصل کردم، این خط اریب رو به دست آوردم. حالا میخوام برای پهنای پارچه مغزی عدد من محاسبه میکنم، به خاطر اینکه 2 تا 1 سانت جای دوخت میخواد و 2 تا نیم سانت هم اگر برای پهنای مغزیم در نظر بگیرم میشه 3 سانت. پهنای این پارچه رو الان 3 سانت در نظر بگیرم، یه دونه امتحانی میدوزم ببینم چه شکلی میشه. حالا الان انجام که بدم متوجه میشید برای چی میگم امتحانی باید یه دونه بدوزم. خب برای امتحان این 3 سانت رو اینجا علامت زدم، ولی یه 3 سانت هم بعدش علامت زدم. خب اینجا هم همینطور یه 3 سانت رو این شکلی، یه 3
سانت و یه 3 سانت دیگه علامت زدم، چون اینو میخوام ببرم، ولی اینو علامت زدم برای اینکه قریب پارچم به هم نخوره، چون بعضی از پارچه ها بعد از اینکه بریده میشن این کنار پارچه بریده شده به هم میخوره. پس من به این خط صافم احتیاج دارم برای علامت گذاری مغزی های بعدی، یعنی پارچه هایی که برای مغزی میخوام آماده کنم. الان اینو میبرم. برای درست کردن مغزی به پایه یه طرفه نیاز دارم. پایه یه طرفه ای که سمت راستش خالی هست. یه پایه دیگه لازم دارم که پایه مغزی دوزیه. این پایه 2 مدله. میتونین این شیارش رو با نوارتون چک کنید. من اینجا 2 تا دارم. ببینید الان اگه این نوار رو توی این قرار بدم، این براش مناسبه. این یکی، ببخشید من یک دستی امشب دارم فیلم میگیرم. پایه استندم خراب شده، یعنی پسرکم برداشته اون سرش رو نمیدونم کجا انداخته. خب ببینید این براش گشاده. پس از اون یکی استفاده میکنم، اما نه الان توی این مرحله. نوار پرکو به این شکلای این تیکه پارچه‌ای که بریدم میذارم. به این شکل کمی از نوار بیرون باشه. این قسمت های تیکه هایی که بریدم رو صاف نمی کنم این شکلی. همینجوری حالت تیز تیز باشه، مشکلی نداره. اینو لاش قرار میدم و به این شکل تاش میکنم. وقتی که تاش میکنین اینجوری پیچدار یه وقت تا نکنید. حتما چک کنید که توش پیچ نیفته و این دوتا لبه ها کاملا روی هم قرار بگیره. اینجا رو یه سوزن میزنم. بعد با پایه یک طرف کنار ببینید به این شکل کاملا کنار پایه رو کنار نوار قرار میدم. با دستم نوار رو این قیتونی که داخل اینجا قرار داده شده رو کامل هل میدم تا انتها، وسطاش نباشه، کامل تا انتها باشه و بعد شروع میکنم به چرخ کردن. حالا من یک کمیشو براتون میگیرم چون یه دستی هست و نمیتونم اینجوری یه دست خوب مهارش کنم. به همین شکل تا انتها. ببینید خیلی مهمه که در تمام طول مسیر این دوتا لبه روی هم باشن، به خاطر اینکه ما میخوایم اینو لبه درزمون بذاریم و از اینجا تا اینجا باید 1 سانت باشه، بیشتر نباید باشه. اگر بیشتر باشه مغزی بیرون میمونه، اون وقت این دوخته هم بیرون میمونه. خب برای همین من گفتم یه تیکه باید امتحانی آماده کنم، به خاطر اینکه بعضی از پارچه ها کشششون طوریه که مثلا باید یا کمتر از 3 ببرم یا بیشتر از 3 ببرم. برای همین اینجا چک میکنم. الان این مغزی من مغزی خوبی هست، به خاطر اینکه متر بذارم روش کامل از لب کار تا محل دوختم دقیق 1 سانته. خب پس من ادامه میدم تمام مغزیامو با عرض 3 سانت و از باری به همین شکل در میارم. این انتهاشم نمیزنم. خیلی اینا رو صاف و صوف نکنید. الان اینجا اصلا احتیاجی نداره که بخواین لب اینا رو صاف کنین. ما احتیاج داریم حالا وقتی که روی مغز رو بذارم روی درز رو بدوزم متوجه میشین. این یکی قیتونه رو از اینجا میبرم. دوختن مغزیا تموم شد.
خیلی ها ازم پرسیده بودین که شما این تیکه ها رو به هم وصل میکنید بعد نوار پرپرلاش قرار میدین. باید بگم که نه، من اینا رو دونه دونه همون شکلی که برش زدم، به همون ترتیبی که پارچه رو برش زدم، اینا رو نوار پرپرلاش گذاشتم، به خاطر اینکه وقتی همش یه سره باشه درز میفته وسط مغزی ها و من اینو نمیخوام. حالا شروع میکنم به نسبت کوتاهی و بلندی برش ها و مغزیایی که آماده کردم اینا رو بهش وصل میکنم. وقتی که میخوایم مغزی رو بدوزیم باید دقت کنید. دوخت اول مغزی که میخوره خیلی مهمه. ببینید الان من اینجا برشایی که دارم به این شکل هست. الان مثلا این دوتا بخواد به هم وصل شه، میخوام بینشون مغزی بدم. مغزی رو دوخت اولشو باید روی اون برشی بزنید که حالت مقعر داره. روی برشی که حالت محدب داره نباید بزنید. این حالت محدب و بیرون برآمدگی داره، این حالت تو رفتگی داره. الان توی اینجا باید دوخت اولو به این برش بزنم. الان توی ادامهش متوجه میشین که منظورم چیه و برای چی اینو میگم. الان این دوتا تیکه که روبروی هم هستن، من دوخت اول رو به این میدوزم. چرخ میذارم، پایه یک طرفه میذارم، پایه یک طرفه ای که سمت چپش خالی هست و کنار پارچه رو در کنار یکسان قرار میدم و مغزی رو روش قرار میدم. میتونین درجه دوخت رو توی این قسمت درشت کنید. فقط بعد وقتی که چرخ میکنین مواظب باشین که مغزی رو نکشین. فقط باید روش قرار بدین. به این شکل تا انتها. وقتی که دارید میاین اصلا این دوخته که میزنین لازم نیست هیچ جاشو سرقائمی کنید، فقط چرخش کنید. ببینید این دوختی که اول زده بودم برای درست کردن مغزی رو توی این مرحله میتونم بشکافم و همونطور که بهتون گفتم به خاطر اینکه وقتی که پایه یک طرفه میذارین یه ذره دوخت زیر حالت شل میشه، یعنی در اصطلاح خیاطی یکم میریزه، خیلی راحت این شکافته میشه. من اینو میشکافم به خاطر اینکه بعدن که با پایه مغزی دوختم و کلا درز دیگه تموم شد، دوخته شد، یه وقت این دوختا از لاش بیرون نزنه. به این شکل. پس اون دوخت رو شکافتم. حتی میتونید وقتی که مغزتون رو دارین درست میکنین اون دوخت رو، یعنی نخ زیر رو که مربوط به ماسوره هست، یه رنگ دیگه بندازین که توی این مرحله راحت بشکافینش. خب حالا من میخوام اولا که توی این مرحله باید این پایه رو عوض کنم و این یکی پایه رو بذارم. توجه کنید من الان کاری که خودم میخوام انجام بدم، میام تمام برشا رو تو این مرحله کارشو انجام میدم که هی نخوام پایه رو عوض کنم برای هر درسی، ولی الان برای که به شما نشون بدم این پایه رو. خب حالا الان این دوتا باید به هم دیگه دوخته شن. چرا گفتم اول باید اینی که مقعره بدوزیم؟ به خاطر اینکه وقتی که میخوام دوخت دومو بزنم حتما باید از رویی که دوخت داره و به مغزی دوخته شده چرخ کنم. چرا؟ چون اگر از این طرف چرخ کنم مغزی و این یک عالمه کشیده میشه، در آخرم زیاد میشه، به خاطر اینکه زیرش سفته. از رو پایه چرخ همیشه میل به کشیدن داره، به خاطر همین این سمتی که دوخت نداره حتما باید زیر بندازید. من اینو این شکلی بهش سوزن میزنم.
ببینید الان این نخ زیر اینجا ریخته. اتفاقا خوبه که این شکلیه، چون من میخوام بشکافمش. وقتی که دوخت نهایی رو زدم دیگه اونو میشکافم. به این شکل اینو قرار میدم. ببینید همین الان زیر یه حالت زیادی داره، انگار که زیاده، در صورتی که اینا با هم دیگه کاملا برابره و این به خاطر اینه که این حالت جمع شدگی داره، چون روش مغزی دوخته شده. اما الان زیر چرخ درست میشه. خب پایه رو که عوض کردم، اینو به این شکل ببینید. این شیا رو جایی میذارم که مغزی هست. سوزنو یه دونه داخل فرو میبرم، پایه رو بلند میکنم و این سوزنو برمیدارم که دیگه مطمئن باشم هیچ تکونی نمیخوره. و الان دارم همون 1 سانت رو چرخ میکنم. ببینید اینجا درز داره کاملا کنار 1 سانت رد میشه. فقط یه کمی که دوختی حتما نخ زیر رو چک کنی، چون این پایه ها معمولا همشون همین حالت رو دارن. باعث میشن که نخ زیر یکم بریزه. البته تنظیم چرخم خیلی مهمه. من چرخم یکم تنظیم نیست. همین شکلی الان خوب شد نخ زیر. ببینید الان کاملا اینا رو هم دیگه فیکس شدن، با اینکه اولش به نظر می اومد زیر یکم بزرگتره. این دوخت حتما سرقائمی میخواد، هم در آغاز هم در پایان. خب حالا این که گفتم ریخته رو میشکافم، چون که نخش شله راحت در میاد. الان این نخ پایانی که دوختم رنگ کارمه، رنگ آبی کم رنگه، برای همه خب سریع میبینمش و میشکافم. یعنی اون زیریه رو راحت میشکافم چون اون سفیده میبینمش. خب ببینید حالا هنوزم تازه این اتو نداره. اینم از مغزی زیبایی که دوخته شد. خب ببینید اینا همه باید توی یه راستا باشه، اینا رو باید چک کنید. بعد چیز دیگه ای که باید در موردش همینجا تصمیم بگیرید اینه که این درزا رو به کدوم سمت میخواین بخوابونین و اتو کنین. اینا خیلی مهمه، مخصوصا تو کارهای پربرش. مثلا باید تصمیم بگیرین این میخواین به بالا خوابیده بشه، چون ببینید نماها متفاوته، مخصوصا تو مغزی. وقتی که درز به بالا میخوابه انگار داره تیکه بالا رو برجسته میکنه، ولی وقتی درز به پایین میخوابه انگار داره تیکه پایین رو برجسته میکنه. اینا یه سری جزئیات کاره که دیگه حالا خودتون بر اساس طرحی که دادین، بر اساس سلیقه‌تون در موردش باید تصمیم بگیرید، ولی میخوام بهتون بگم که باید به این نکات فکر کنین. اینم درس مغزیمون. سلام، شب همگی بخیر. در ادامه استوری هایی که در مورد مغزی دوزی گذاشته بودم، الان داشتم ادامه کارهای این کت و دامن رو انجام میدادم. یکی دو تا نکته دیگه به نظرم رسید که حتما باید اونا رو بدونید. ببینید الان من مثلا این برش و مغزیش رو کشیدم و بعد باید این برش بهش دوخته بشه. حالا وقتی که این از داخلش اون نوار پرک رد شده، حالت زمختی و کلفتی اینجا داره و باید حتما خالی شه. البته من اینو الان خالی کردم. مثلا اینجا الان
اینجا پهلوی دامنه، یعنی تا 2 سانت میخواد اینجا بیاد درز گرفته بشه از بغل دامن و 2 سانت از اینجا حتما باید این نوار پرک از داخلش خالی بشه. حالا چطوری؟ ببینید اولا وقتی که این مغزی ها رو میدوزید حتما اصلاحاتتون رو انجام بدید. بعد از اینکه اصلاح کردم یه کمی قبلتر از این 2 سانت، یعنی نرسیده به این 2 سانت، اینجا سوزن رو به این شکل وارد میکنم برای اینکه اگه من از داخل بگیرم اینو بکشم از اون طرف این مغزی ممکنه که نوار پرک در بیاد، برای همین باید یه جا سفتش کنم. اینو از داخلش این شکلی میگیرم میکشم بیرون و 2 سانت و نیمشو این شکلی اینجاشو سفت نگه میدارم و اینو قیچی میکنم و این برمیگرده به جای اول. حالا دیگه اینجا سبکه و وقتی که این درزا حالا میخواد اینا هی به هم دیگه کانکت بشه دیگه، از پهلو میخواد رو هم دیگه دوخته بشه، اگه این کار نکنم کلوف میشه. من اینجا هم همین کار کردم. الان این قراره به اینجا دوخته بشه، این یکی رو خالی کردم. بعد از اینکه این یکی رو دوختم اینم خالی میکنم، چون دوباره جلوی این قراره یه تیکه بیاد و بهش دوخته بشه. خب الان این تیکه های آستینه، وسطش باید این نوار بیاد وصل بشه که اینم مغزی داره. حالا این نوار که بهش مغزی دوخته شده این شکلی بوده، ببینید چقدر جمع کرده خودشو. اصلا تیکه های کوچیک همینه، وقتی که مغزی بهشون وصل میشه خودشونو جمع میکنن. اما من اینو اینجوری نمیام بهش وصل کنم که باید اول با اتو حالتشو از بین ببرم به این شکل. اینو میذارم روی میز اتو، یه سمتشو با سوزن فیکس میکنم توی میز اتو، سمت دیگه شو اینجاشو با دستم میگیرم و صافش میکنم. ببینید چه صاف شد. و اتومو روش پرس نمی کنم، فکر میکنم با فاصله 1 یا 2 میل اتوم داره حرکت میکنه، یعنی اتوم روی کار حتی نیست، به خاطر اینکه من نمیخوام این نوار پرکم پخ بشه و حالت برجستگیش از بین بره. وقتی که اتو زدم یکم با دستم نگهش میدارم که سرد بشه و بعد ولش میکنم. اون حالت جمع شدگی از بین. اگر من بیام با همون حالت جمع شدگی اینو به کارم وصل کنم کارم دفرمه میشه.